Hi everyone, I'm going to teach English and Korean language in Farsi step by step. You can see those people that are English can see the subtitle in English. Okay. سلام بر همگی. من میخوام زبان کره‌ای و انگلیسی رو به شما گام به گام توضیح بدم و یاد بدم به شما. خیلی به صورت ساده میخوام یاد بدم. زبان کره‌ای خیلی راحته. باور کنید راحته. 24 تا حرف بیشتر نداره، مثل فارسی نیست، مثل انگلیسی نیست، خیلی راحته و آسون هست یاد گرفتنش. اگه با من پیش بریم مطمئن باشین یاد میگیرین. خیلی به صورت فانم میخوام بگم. خب اول روش کار من اینطوریه که چند تا حرف میگم به شما، همه حرفا رو یه دفعه به شما نمیگم، چند تا حرف میگم، بعد از حرفا چند تا کلمه میسازم و از کلمات یه چند تا فریز میسازیم یا اصطلاح. خب اول تو این جلسه 4 تا حرف میگم. اولیش آه، خیلی جا کاربرد داره. خب یا همون آه انگلیسی، مثلا بزرگتر بنویسم که شما ببینید. خب این آه یه خط عمودی هست با یه خط افقی سمت راست خط افقیش. دومین حرفی که میخوام به شما بگم گ است. گ که اگه با یه حرف دیگه بچسبونیمش کا خونده میشه. گی هم خونده میشه ولی بیشتر کا خونده میشه. خب اینا جدا از هم ما. بعدش حرف دیگه میخوام بگم ج هست. ج یا همون ج انگلیسی. خب حرف دیگه میخوام بگم ه است. ه همونطور که میبینی یه دایره است با 2 تا خط بالاش، یکی از یکی کوچیکتر، بالای کوچیکتره. این از ه انگلیسی. پس چی شد؟ آ گ که اگه بچسبه کا خونده میشه، ج و ه. خب الان ما 4 تا حرف رو شما گفتیم. حالا ترکیب میکنیم حرفا رو. حرف آ با گ میشه کا. و حرف حالا بعدش میگیم چیه، معنیاش چیه. حرف ج با آ میشه جا. و حرف ه با آ میگه آ. چقدر استفاده میشه؟ آ خیلی استفاده میشه. میشه ها. پس این چی شد؟ این شد کا. این شد جا. این شد ها. کا جا ها. خب کا یعنی چی؟ اینجا می نویسم، پایینش می نویسم معنیش. کا یعنی گو، یه همون بریم. جا یعنی چی؟ یعنی بیا یه کاری انجام بدیم که به انگلیسی میشه let's. مثلا let's do it. حالا بعدش میگم. و ها یعنی چی؟ ها یعنی انجام دادن، یعنی doing. خب حالا ما 3 تا کلمه با این 4 تا حرف ساختیم. حالا این سه تا کلمه رو میخوام ازش 2 تا فریز یا اصطلاح بسازم که خیلی هم کاربرد داره تو کره. چیا هستن؟ این 2 تا رو ترکیب میکنیم. میده چی؟ میده کا جا.
هجا یعنی بیا بریم. Let's go. Let's go. بیا بریم. حالا این دوتا رو ترکیب میکنم. ها با ببخشید اصلاح میکنم. ها با جا. ها جا. هاجا. این یعنی چی؟ این فرقش میبینی؟ این کا این خواه. اون جا که یکیه. این کاجا یعنی بیا بریم. هاجا میشه چی؟ بیا انجام بدیم. Let's do it. خیلی از کره‌ای‌ها میگن کجا هجا یعنی بیا بریم بیا انجامش بدیم. اصطلاح معروفیه همه جا استفاده میشه. حالا اینو اگه میشه خودتون یادداشت کنین چند بار تمرینش کنین هم تلفظشو و امیدوارم مطالب مفید گفته باشم. یه مطلب دیگه میخوام بگم خیلی کوتاه. یه قاعده ای هست بعضی از حرفای کره‌ای وقتی به تنهایی میان مثلا پشتش چیزی نباشه مثل الان نگاه کن اینجا نوشتین کا خب یا مثلا نوشته جا یا مثلا نوشته ها. اگه این سه تا نباشه پشتش هیچی نباشه میخوایم بنویسیمش و یه دایره بذاریم و آ بذاریم. این قاعده نوشتنشه. این حتما یه دایره باید بذاریم بعدش آ بذاریم بعدش حالا یه چیز دیگه بعدش میذاریم. حالا قاعده رو فعلا وارد خیلی نمیشم. اینو فعلا یاد بگیره این یکی قاعده رو. حالا بعدش تو جلسات بعدی تو قاعده تاکید میکنم. خب امیدوارم مفید باشه این مطالبی که گفتم. ممنون از توجهتون. به امید دیدار. Hi everyone. If you liked my video, give a like. And if you have anything to say, just put something on the comment below so that I will know. And if you want to follow me, just click subscribe. Yeah, it's written on below the video. سلام بر همگی. اگه خوشتون اومد از ویدیو یه لایک بدین و اگه نظری یا یه کامنتی داشتین حتما یه کامنتی اون پایین بدین. سابسکرایب هم کنی حتما که من هر هفته یه ویدیو جدید میذارم. حتما از دست ندین. سابسکرایب کنین. ممنون میشم. خداحافظ.